خود گرن بلو به عنوان سری تا اونجا که فهمیدم کلا گاچا گیم بوده و تو 2020 نسخه ورسز رو میده یکم توجه جلب میکنه، اما به خاطر پندمیک نداشتن رولبک و قیمت‌های فضایی یه مقدار دد میشه، اما طرفدارای محصول خودش رو هم جذب میکنه و یه تایمی هم میتونه یک سری پلیر برای خودش نگه داره. الان نسخه دیگه میگیره هیچ، یه فری ادیشن هم میگیره که میتونه به عنوان فری ادیشن بهتر از این حرفا باشه و چند تا ایراد گنده هست ولی واقعا اوکیه، اما نمیشه راجبشون صحبت نکرد. اگه دنبال یه گیم فایتینگ هستین که ساده تر بشه سراغش رفت و بیشتر تمرکز روی اون مایند گیم گذاشت تا کومبو، گرن بلو حسابی میتونه بهتون حال بده. و از طرفی اگه کلا عشق فایتینگ گیمی شاید میتونه واسه تو خیلی هم بورینگ باشه، این سایدش هم هست، بستگی داره، یعنی 50-50 بین آدمایی که من دیدم. فقط حواستون باشه گیج نشید و رایسینگ رو بخرید اگه میخواید بخرید، نه اینکه فری ادیشن داره، مخصوصا که همه کاراکتر نسخه قبلی رو داره به علاوه 2 تا جدید و جدای از این که هنوز استوری مود داره که فاز بیت ام اپ داره، مود فال گایز توری هم بهش اضافه کردن که همونم میتونید با فری ادیشن برید. چند تا مینی مود دیگه هم داره که اونا فکر کنم تو فری ادیشن نیستن ولی اون فال گایز استوریش هست، پس فال گایز فری آیگس روی پی سی اگه میخواید، هرچند من بازیشو نکرد. و اینکه یه بخش از استوری مود رو میشه تو فری ادیشن رفت و این دیتیل نمیخوام برم سراغ اینکه گیم چه مکانیکایی داره، چه حسی میده پلی دادنش، چجوری یا چجوری نیست، چون یکم زیاد وقت میگیره. فقط میتونم فعلا راجع به اون فری ادیشنش صحبت کنم و بگم که بالاخره وقتشه تا پروژکت ال نیومده به یه گیم فایتینگ کاملا آنلاین بگیریم، حداقل که فری باشه. میتونید گرن بلو رو بدون هیچ هزینه بازی کنید، تا 4 تا کاراکتر هم داره که بتونید لذت ببرید. یکیش گرنه و ستای بعدی هر هفته عوض میشن و مشخصا برای اینکه پلیر بیس تقسیم و کم نشه تو سرورهای اصلی بازی میکنید. اوکی، تبلیغایی که بابتش اسپانسر نشدم هم بسه. از وقتی فری ادیشن گیم معرفی شد یکی از سورپرایزایی بود که خیلی بابتش خوشحال بودم و دوست دارم بیشتر همچین چیزایی رو ببینم و گیم های فایتینگ دیگه هم همچین فری ادیشن هایی رو داشته باشن. گیم خوب که باشه مشخصا سراغش میرید و خریداری میکنید. نخریدید اوکی، حداقل گیم فرصت اینو داره که پلیر بیس بیشتری داشته باشه و سرگرمی بیشتری درست میشه، پس چرا که نه؟ چون این فری ادیشن صرفاً بحث پول دادن یا نداشتن و اینا نیست، جذب پلیر بیشتره بدون اینکه پولی بدن. کلن که به ژانر کمک میکنه و بر اساس یک سری تا حالا حتما 100% نیست، میشه اینو ثابت کرد که یه سری جا حتی به درآمدزایی بیشتر اثر هم کمک میکنه. حالا راجع به این سیاست و اینا و مشکلات بازی فایتینگ قبلا صحبت کردم، دوست داشتید میتونید برید نگاه کنید. کلا گیم ها چطور مانیتایزیشن خودشون رو انجام میدن، چطور لایف سرویس بودن گیم ها منفعت یا ضرر داره و اصلا چطوری هندلش میکنن. مثل کپکام که $60 فقط اسکین لاک پشتای نینجا میده، همین فری ادیشن گرن بلو هم مشکل داره که نمیشه بهش اشاره نکرد. این ویدیو الان قرار نیست فقط پاچه خواهی و تعلیق باشه، کم کم دارم میچینم که برسم به اون مشکله، ولی خب باید یه سری چیزا رو توضیح بدم. خود همین گرن بلو یا بقیه گیم فایتینگ هم با توجه به قیمت و تمام مسخره بازی که توشون هست میتونن کلا فری باشن و بقیه کانتنت هایی که میگیرن پولی باشه، که خب منطقی هم هست ولی مشکلی نیست. یه چیزی که توی گرن بلو یه جوری اینه که آقا ما گرن رو که ثابت داریم، پس گرن پلیرها اصلا نیاز ندارن گیمو بخرن، رنک هم که بازه و هر کاراکتر هم رنک مخصوص خودشو داره، هر هفته هم کاراکترها عوض شن هم اوکیه، فرقی با حالمون نمیکنه. عملا قراره همیشه فری بازی کنیم و به چیزی اهمیت بدیم که مهمتره برامون. چرا یک سری چیزا که من میتونم آنلاک کنم نمیذاره استفاده کنم؟ اوکی، جوابش ساده است، نشون میده آنلاک کردی ولی بخر که بتونی استفاده کنی. اما مسئله اینه چیزایی که باز میکنم خیلی موقع ممکنه اصلا چشمم بهشون نخوره و هیچ وقت نیاز نباشه ازشون استفاده کنم. پس بهتر نیست حداقل چند تاشو همینطوری بهم بدی؟ اصلا بحث این نیستش که چند تاشو همینطوری بهم بدی، مشخصا پوینتم این نیست. میگم درآمدزایی گیم باید جوری باشه که بتونه به سوددهی برسه و مخاطب بخواد چیزی که باز کرده یا میتونه با پول باز کنه رو بخواد واقعا بابتش هزینه کنه جدای از کاراکتر. اینو الان دارم تو پرانتز باز میکنم به خاطر اینکه الان که این ویدیو رو دارم رکورد میکنم این قضیه لیگ آف لجند و لجندز آف رونترا اتفاق افتاده و دقیقاً همون بحث رو میشه اینجا اضافه کرد و خیلی خوبه که برید راجع به اون سرچ کنید که آقا اگه لجندز آف رونترا فیله، اگه رایت فورج فیله، تقصیر خود رایت گیمزه، نه اینکه اون گیم‌ها بد بودن. اتفاقا گیم‌ها خوب بودن، تو نتونستی مارکتینگ اون گیمو یا اون محصولهایی که میفروشی و مخاطب میتونه بابتش پول بده رو جوری هندل کنی که به سوددهی برسی و از نظر بیزنسی موفق باشی. و حالا این در حالتی که اون پروداکت خوبه، یعنی وقتی پروداکت بده اصلا نمیتونی بگی که اوکی
این محصول بده، تقصیر مثلا گیمراست. ما که گیم خوبی دادیم، نمیتونی مثل یه گیم شوتینگ بد بدی بگی اشتباه هزینه کردن برای همچین گیمی، یا محصول بد بدی بعد اون محصول رو به خاطر اینکه خودت گند زدی بذاری کنار. که یعنی الان مخاطبات تو اینترنت مسخره میکنن، میگن آقا شما این کارت رو میتونستی به ما بفروشی، بشینیم کارت کالکت کنیم، میتونستی یه کامیته جدید از کارت کالکتورها رو به خودت جذب کنیم. یا حتی این کارو مسخره میکردن، میگفتن لینک دونیت میذاشی دونیت میکردیم که بهت نشون بدیم این گیم درآمدزایی داره. یا میومدی میگفتی کسی که میاد این گیم رایت فورج رو میخره من یه اسکین اکسکلوسیو بهش میدم، هر کی توی اون گیمی که پلیر بیس بیشتری داره برای این کاراکتر اون اسکین رو میبینه میره اون گیم رو میخره، شاید هم تجربهش کنه، چرا که نه. به 2 تا چیز پول میده و بیشتر از $5 بابت اون اسکین پول میده. حالا کاری به رایت گیمز ندارم، بحث اینه که روش‌هایی که برای درآمدزایی میشه استفاده کرد و چطور مخاطب رو بیشتر مشتاق کنی برای اینکه بخواد یه پولی رو خرج کنه، و چطور گرنبلو تو همچین چیزی اونقدر خوب عمل نمیکنه و اگر همچین چیزی فیل بشه یا بخواد خود پروژکت الم فیل بشه و اون درآمدزایی کافی رو نشه باشه، ما دیگه قرار نیست گیم فری تو پلی بگیریم، گیمو که مطمئنیم بیشتر حاضرین بابتشون خرج کنیم. برای همینه که میگم توی این قضیه حس میکنم خیلی بد کار کردن و میترسم که خراب کنن و این استراتژی کنار گذاشته بشه، مخصوصا که اولین گیم فایتینگ که اینطوری فری ادیشن میده، که خب اینا اوکی اونقدر مشکل بزرگی نیستن، بازم اگه بگیم بزرگ نیستن اوکی، حداقل مشکلایی که مربوط به خود بازیان نیستن، بحث فری تو پلی، فری ادیشن، درآمدزایی و این چیزاست. ولی خب مشکلایی که این گیم داره جدای از گیم پلی یا هر چی که هست 90% سر همین فری ادیشن ریخته میشه و اگه بخواد این یه نمونه بشه برای بقیه کمپانی‌ها و نمونه بدی باشه، یه سری قطعا ریسک انجام یه سری کارا رو انجام نمیدن. همین الانش هم کلی راه حل هست که کامیونیتی مثلا با خودشون بحث کنن که اوکی چیکار کنیم چیکار نکنیم، گیم باید فری باشه، هر کاراکتر رو $5 بخریم، نه کاراکترها کلا فری باشن، کانتنت اضافه، اسکین چجوری واسه اون پول خرج کنیم. و چون این ویدیو خیلی راجع به مارکت و کاپیتالیسم و اینجور چیزاست، بعدم نمیاد که برید یه سری کنفرانس هایی که دیولپرها صحبت میکنن، پابلیشرها صحبت میکنن ببینید و این حرفایی که آقا تو باید فرصت اینو به مخاطبت بدی که بیشتر از $1000 برای گیمت خرج کنه، یا اصلا وقتی میخواد بتونه این کارو بکنه، چه یه اسکین $1000 باشه چه جمع چیزها $1000 باشن. و خب این گیم و این فری ادیشنی که انجام داد باعث این مسئله میشه که ازش استفاده کنم راجع به یه سری چیزا بخوام صحبت کنم. حتی لجندز آف رونترا و رایت فورج تیمای خوبی که بازی‌های خوبی میسازن، ولی به خاطر اینکه از نظر بیزنسی موفق نیستن و سوددهی ندارن که مشخصاً تقصیر همون مارکتینگ هم هست، دوچار همچین سرنوشتایی میشن. اما به جاش آثاری که بدن به خاطر مارکتینگ خوبی که دارن و آمار ارقام خیلی خوبی که میگن و بیزنسی موفقن و به سوددهی میرسن، همینجوری ادامه دارتر میشه کارشون. و خب احمقانه است، خسته کننده است و کلی راجع به چیزهای مختلف میشه صحبت کرد که من به عنوان مخاطب میتونم راجع به یک سریشون صحبت کنم، به عنوان مخاطبی که کامیونیتی رو هم میبینه که آقا طرف حاضر واسه اینکه میلیونی خرج کنه و اینجوری که تو هیچ چیزی نداری. الان مثلا میگم اگر یک کارت داشته باشه بازی به ارزش $4 میلیون مثل همون کارتای پوکمون، چطوری میشه که درآمد نداشته باشه واسه اون کمپانی، حتی اگه بخواد اون کارتو مجزا بفروشه؟ هر چقدر هم که میخوان بگن این سیاست کثیفه، رایت گیمز خودش مثلا میگم اسکین $200 میذاره میگه دیگه ما میخوایم یه فرصت ایجاد کنیم برای یک سری مخاطبا که پول دارن والن پولشون رو خرج کنن، ما هم بتونیم از این استفاده کنیم و مثلا یه سری حرکت‌ها بزنیم. به چه اتفاقی میفته؟ 500 نفر اعضا میافتن بیرون به بهونه هایی که مشخصاً مقصرش خود رایت گیمز. راجع به این قضیه ویدیو دادم، ویدیو من، ولی خب یه ذره واکنش طوریه که آره همش اتفاقی افتاده. برید ویدیو نیکیبوی رو سر این قضیه ببینید یا حتی نکریت اگه داده باشه، چون میگم این دوتا آدم همیشه کامل ترین ویدیوها راجع به این قضایا میدن. و اگه کلا راجع به مارکتینگ و اینا میخواید سرچ کنید که خب هیچی بهتر از صحبت خود دیولپرها و پابلیشرایی که پشت این گیم‌ها هستن نیست که برید اونا رو پیدا کنید و نگاه کنید. و باور کنید خیلی مهمه. یعنی الان من شاید تو ذهنم دارم تصور میکنم که یکی میگه اینا چه ربطی به گیم داره، چطور میتونه یه گیمو بهتر کنه، کوالیتیش یا بدتر؟ بابا داریم میبینیم با چشم خودمون که چطور اون پول سنگینی میکنه و به خاطر مارکتینگ اشتباه، غلط یا اصلا مارکتینگ نکردن یه سری اتفاقا میفته. یه سری حرکات مثبتی میتونه زده بشه که پلیر بیس یه اثری بیشتر بشه
درآمدش بیشتر بشه، کوالیتیش بیشتر بشه، همه چیش بیشتر بشه، ولی اون حرکت اشتباهی میتونه گیمو خراب کنه. گرنبلو اونقدی برام مهمه که بگم خراب کنه مثلا خیلی ناراحت میشم، نه، ولی چیزی هست که به خاطر این فری ادیشنش هم که شده بتونم ازش استفاده کنم و راجبش صحبت کنم، مخصوصا که هنوز پراجکت ال نیومده و نمیدونیم اونجا قراره سیستم درآمدزایی چجوری اجرا بشه. ولی خب اون طرفم کلی مثال هست از گیم گرفته تا اثرهای مختلف که به بهونه‌های مختلفی که میتونستن به نفع مخاطب و هر دو طرف باشن کنسل شدن، خراب شدن، کوالیتیشون رو از دست دادن، یا انقدر موفق شدن کوالیتیشون بیشتر شده. خب اوکی، بگذاریم از این بحثه. و من تا اینجا هنوز اون حرفم حرف خارج از متنی بود که یه ذره تریگر شدم این متنم منو یاد لژندز آف اولترا یه سری چیزا انداخت، سر همین کمتر راجع به گیم صحبت کردم، مگر بیشتر نوشته بودم. ولی خب هنوزم مربوط به فری ادیشن دیگه. بزرگترین مشکلی که تا الان داره کل فیچر روم مچه و اینکه اصلا گیم فری نیست. فری ادیشن اولا ترپه، تو اصلا با این سیاستت گند زدی به خاطر اینکه یه سری کارایی رو انجام میدی که نمیتونی به اون رشد پلیر بیست کمک کنی، مخصوصا اینکه توی این سالها چجوری اون رشد پلیر بیس کار میکنه. بحثی نیستش که نمیتونید روم بسازید و با رفیقتون جوین بدید پس اوکی دیگه صرفا میرید به یه اوپن لابی و اگه نمیدونید برای تورنمنت ها همیشه روم میسازن که کد بزنن برن تو مچ تا کسی نیاد تو اوپن لابی وضعیت کنه. ولی اوکی متوجهم، بگیم اگه کسی حرفه‌ای قرار پلی بده اون سه تا کاراکتر که هی عوض میشن و تو مخن مگه اینکه گرند مین بشه، ولی هنوزم چیزی که بهش میشه توجه کرد هرچند اونم مطرح نیست، فقط تورنمنت نیست. خیلی استریمرها من میبینم که هی میخوام با ویوراشون با بقیه پلی بدن، یه مرحله همه چی براشون سخت‌تر میشه و خب اون مخاطب جذب کردن اینجا یه مقدار الان کنسل میشه، بخاطر اینکه طرف بازی رو نمیخره، میگه ولش کن نمیارزه بخرم. کاش این فیچر حتی محدود که بود تو فری ادیشن باز می بود. این به نظر بزرگترین مشکل فری ادیشنه که راه حل‌های مختلفی هم براش هست. گیم میتونه همینطوری فری بمونه و یک سری قابلیت‌ها رو با کمترین پرداختی به شما بده مثل پف اف اگزایل، یا اینکه نه قابلیت‌ها رو هم فری کنه و اجازه بده کاراکترها رو تکی تکی مثل گیلتی گیر هر کاراکتر 4 5 دلار بخرم، نه اینکه $50 بدم و با یک کاراکتر کلا بازی کنم، چون در هر صورت میدونه قرار من با 2 تا کاراکتر بیشتر بازی نکنم، برای همین کل پول رو میگیره. یا اینکه بیاد بگه اصلا من این گیم اورجینال دارم، من این گیمو با کل فیچراش دارم، به تویی که گیمو نداری این قابلیت رو میدم، میرم تو فرندام اضافه میکنم، میگم این یک نفر میتونه از این فیچر روم مچ استفاده کنه. میدونید بازم با یه سیستم گاچا فقط خیلی هوشمندانه تر عملا طرفیم سر فری ادیشن گرنبلو، چیزی که نمیشه بهش اشاره نکرد. چون مثلا گیم هست که آقا من پول دادم پارتنر کد میگیرم، این آقا دوست منه، این قابلیتاشو براش باز کن، حالا 1000 تا حرکت میتونه بزنه و من هر موقع اینو عوض کردم یا هر موقعی که پارتنر من بود میتونه از این فیچرها استفاده کنه. که اگه خیلی تو بحر فایتینگ گیم یا این چیزا باشید دقت میکنید، اگه کژوال پلیرید که هیچی اصلا مهم نیست، این چیزای 90% چیزایی که دارم میگم. آقا فری ادیشن اوکی برم ترینینگ جلو همه کاراکترها بتونم تمرین کنم، نه اینکه بخوام هر کاراکتر رو جداگونه یا همشون رو یه جا بخرم. تو تقسیم بندی کانتنت های گیم و چطوری فری ادیشن دادنه خیلی بهتر به نظرم میتونن هندل کنن. قیمت ها احمقانه و کلا جای فیکس کردن خیلی زیاده. گیم تقریبا این حسو میده که سیاست و مارکت درستی رو پیش گرفته بود، اما یهو میری تو بحرش میبینید همون کانتنت های قبلی همونا $60 یه دیلاکس هم بزن روش $100، تازه قرار بتل پس و اسکین هم بدیم بکنش $200. خیلی احمقانه میخوان این پول ازم بگیره، خیلی احمقانه، در صورتی که هوشمندانه و بهتر میتونه ازم این پول بگیره جوری که حتی خودم هم نفهمم. تازه بینم اشاره نکنم که کلی پول خرج کردی واسه ورسز، بعد وقتی میری رایسینگ و انتظار داری حداقل به یک سری آپشن بده، چون اونجا مثل خرج کردی هیچی گیرت نمیاد. که خب این قضیه البته فقط سر این گیم نیست، کپیتالیسم I guess. این چیزی که میگم به نفع همس، قور نمیزنم که صرفا بگم نه برای پولدارا به نفع این قضیه، برای اونایی که پول ندارن به نفع. استریت فایتر 5 هم برای من همین بوده، من گیمو خریدم بعد یکم پلی دادم، آکوما خوشم اومد دیگه، هیچی پلی ندادم، بعد اونجا هوس کردم یک کاراکتر دیگه تکی می‌خریدم، هر کاراکتری که هوس می‌کردم واسش مپ می‌خریدم، اسکین می‌خریدم و واقعا دلم دمو و فری ادیشن‌های بیشتر و بهتری می‌خواد. دورانی که $60 پول دادم حداقل یه سری چیز دیگه رو میتونستم مفتی از گیم بگیرم و خیلی دلم می‌خواد های دیگه.
گرنبولو هم توی این قضیه تقریبا خوبه که یک سری باگا یهو میاد جلو چشت رو میبینی آها با فریدیشن طرف نیست، یه دموی پیشرفته تر، یک گاچا. حالا بعد دید چی میشه، ولی خب کلا الان دمویی که بازی‌ها میدن بهتره، این فری ادیشن هم حالا بهش اضافه شه عالی میشه. و مثلا یه مشکلی که فکر کنم توی سینما داشتن دیگه یه سری مخاطب، اگه اشتباه نکنم، که میاد میگه آقا من چرا باید مثلا $5 $15 هر چقدر پول بدم اثر رو بشینم 2.5 ساعت ببینم بفهمم آشغاله و هیچ کاری هم نتونم بکنم. اوکی پول بدم، نمیشه کمتر بدم دمو ببینم که ببینم با چی طرفم. با فیلم نمیشه این کارو کرد، ولی با یه سری گیما چرا؟ پس خیلی بهتر میشه این قضیه رو هندل کرد. ولی خب صرفاً یه چیزیه که سال‌هاست قطعاً بحثش هست، چون دیگه با نظام سرمایه‌داری کلاً چیزای تو همه چی بحث این شکلی هست و فکر نمی‌کنم به نتیجه‌ای برسه. ولی خب حالا که یک سری قدم‌ها داره برداشته میشه بد نیست که راجبش صحبت کرد. و هنوزم میگم توی این قضیه لایف سرویس و فری تو پلی بودن و اینا کل امیدم به پروژکت اله، اما تا اون موقع گرنبولو فان، بریزید حالشو ببرید دیگه.